توی قسمت چهارم ما دیگه کاملا مطمئن میشیم که کرول به زوژا یه میل درونی و ممنوع داره. پس این سوال پیش میاد که چرا برای تزریق اون دارو که ممکنه به طرف آسیب برسونه زوژا رو انتخاب میکنه به کسی که میل داره؟ مگه اول همین قسمت به خاطر ماجرای نارنجک که توی قسمت قبل اتفاق افتاد ازش عذرخواهی نکرد؟ یا چرا اون مرد از پاراگوئه رو داره اینطوری به ما نشون میده؟ شناخت این مرد چه کمکی به شناخت کرول میکنه؟ قسمت چهارم نکات مهم زیادی داشت. این ویدیو رو تا انتها همراه من باشید. سلام، من حمزه‌ام و اینجا سینمازیسته. خیلی خوش اومدید. توی پلوریبوس آدما دیگه شبیه ما نیستن. هیچکی نه فحش میده، نه دروغ میگه و نه عصبانی میشه. هیچکی کلافه و غمگین نیست. حتی کسی شوخی هم نمیکنه. همین یک دستی خودش یه نشونه است. وقتی کسی هیچ نقصی نداره دیگه کی میمونه پس؟ انگار این سریال داره یه معنای تازه از انسان میسازه که همیشه توی تاریخ سعی داشتن این جنبه مهم از انسان بودن رو انکار کنن. قسمت چهارم پلوریبوس حرفای زیادی داره. بریم ببینیم توی این قسمت جذاب روایت پیچیده این سریال ما رو کجا میبره. گیلیگان داره کارت‌های خودش رو میکنه. این قسمت برای من قسمتی جذاب بود. تلاش دو انسان مسئول از ویروس رو نشون میداد که برای فهمیدن و کشف حقیقت دارن با دو تا روش متفاوت عمل میکنن. یکی از پاراگوئه که مردی منزوی، همونیه که کارول باهاش از توی هواپیما صحبت کرد. این مرد هیچ ارتباطی با اونها که همسان سازی شدن نداره. نشسته و داره فرکانس های مختلف رو بررسی میکنه تا شاید چیزی بفهمه. غذای اونها رو نمیخوره. به تنش داره ریاضت و سختی میده. این خیلی شبیه به رویکرد شرقی یا شاعرانه برای شناخت حقیقته. توی رویکردی مثل زن یا سایر مکتب‌های عرفانی شرقی، عزلت نشینی و تنهایی، ریاضت دادن به تن و نشستن به انتظار برای رسیدن یک الهام یا نوری از حقیقت جزو اصولی هستند که برای رسیدن به نور حقیقت لازمن. اون تصویری که ما هم از یک شاعر اسطوره‌ای داریم همینه. اون هم با خودش درگیره و رنج رو مزه میکنه و منتظر میمونه تا لایق این بشه که از سوی خدای شعر و شراب الهامی شاعرانه به اون بشه. از سوی دیگه کارول رو میبینیم که میخواد به روش تحلیلی و علمی که یک روش غربیه به حقیقت دست پیدا بکنه. با اونها ارتباط داره، آزمایششون میکنه و از روی شواهد جزئی میخواد به نتایج کلی برسه. این همون چیزیه که ما امروز بهش میگیم رویکرد علمی به حقیقت. علوم مختلف حقایق جزئی به دست میارن تا با کنار هم گذاشتن اونها تصویری کلی از حقیقت پیدا بکنن. پس این سریال احتمالاً داره داستانی میگه که توی لایه‌های زیرین معناییش داره درباره روش‌های مختلف دسترسی به حقیقت حرف میزنه و من حدس میزنم با ایجاد ارتباط بین کارول و این مرد میخواد بگه هر دوی این روش‌ها معتبرن و تا زمانی که ما این دو رو در کنار هم نداشته باشیم درکی از کلیت حقیقت پیدا نخواهیم کرد. حالا بریم ببینیم این قسمت به ما درباره کارول چی میگه. یک نکته خیلی مخفی و پنهان میگه که برای درک کاراکتر اصلی این سریال خیلی کمک کننده است. کارول اینجا داره یه آزمایش انجام میده. میخواد با استفاده از یک دارو سطح آگاهی خودش رو پایین بیاره و ببینه آیا همونطور که شنیده میشه با استفاده از تیوپنتال سدیم از دیگران اعتراف گرفت. وقتی نشسته به تماشای ویدئوی خودش انگار آگاهی کارول داره ناخودآگاه کارول رو تماشا میکنه. دو لحظه خیلی مهم توی این ویدیو هست. اول اینجا که متوجه میشه همچنان نتونسته از پس سوگ هلن بر بیاد. ناخودآگاه کارول داره پشت هم میگه دلم برات تنگ شده، دلم برات تنگ شده. کارول تماشاگر با دیدن این لحظه بغض میکنه و برای اینکه گریش نگیره فیلم رو میزنه جلو. بعد میرسه به اینجا که در مورد زوژا حرف میزنه. اول بد و بیراه میگه
و کارول تماشاگر سرش رو تکون میده که یعنی درسته. یعنی آگاهی کارول زوژا رو موجودی عذاب‌آور میبینه. اما جلوتر کارول توی ویدئو اعتراف میکنه که به این زوژا میل داره، میخوادش. اینجا کارول تماشاگر از این اعتراف تکون میخوره و بلافاصله پخش ویدئو رو قطع میکنه، چون تحمل اعترافهای بیشتر رو نداره. و همچنین دیگه اینجا متوجه شده دارو کار میکنه، چرا که ناخودآگاه کارول به ممنوع ترین چیز اعتراف کرده. اینجا که کارت حافظه دوربین رو توی توالت میندازه، انگار میخواد اون حقیقتی که دیده رو انکار کنه. پس آگاهی کارول با این میل خیلی مشکل داره، هم به خاطر اینکه هنوز برای عشق هلن سوگواری نکرده، هم به خاطر اینکه زوژا یکی از اونهاست و در حال حاضر کارول اونها رو دشمن خودش میبینه. پس وقتی میخواد یکی از اونها رو انتخاب کنه که ازش اعتراف بگیره و جون اون طرف رو به خطر بندازه، سراغ زوژا میره، کسی که اول قسمت به خاطر اینکه توی قسمت قبل جونش رو با نارنجک به خطر انداخته ازش عذرخواهی میکنه. به عبارت دیگه روان کارول داره عشق به زوژا رو انکار میکنه و این انکار داره خودش رو توی این عمل و رفتار نشون میده. اینجا داره به ما نشون میده که یک دانشمند که در حال آزمایشه هم نمیتونه خودش رو از خودش خالی یا خلع کنه. یعنی فردیت، تجارب و هویت دانشمندان هم در شکل‌گیری علم اینطور که شکل گرفته تأثیر داشته. در نتیجه حتی علم هم برخلاف اون چه ما تصور میکنیم یه چیز خنثی از ذهن انسانی نیست، بلکه از هویت، فردیت و علایق ما که پیش‌فرض‌های ما رو میسازن رنگ گرفته و اینطوری دوباره روی مسئله فردیت و هویت که محور اصلی داستان پلوریبوس هست تأکید میشه. اما توی این قسمت دو نکته مهم دیگه هم هست که بهتر راجع بهشون حرف بزنیم. اینجا توی این مصاحبه با اونها کارول متوجه میشه هلن خیلی هم از رمان‌های اون خوشش نمی اومده. از طرف دیگه توی این صحنه یعنی مصاحبه بعدی متوجه میشیم کارول قبلاً به یک کمپ فرستاده شده تا گرایش جنسی متفاوت اون اصلاح بشه و شبیه به بقیه دگر جنس خواه بشه. کارول میگه مشاورهای اون کمپ که به نظر من جز بدترین آدم‌ها بودن، مدام مثل شماها لبخند به لب داشتن. پس میفهمیم که دشمنی کارول و حس منفی که آگاهی اون با این جریان همسانسازی داره ریشه توی تجارب پیشینش داره و یه چیز صرفاً فلسفی یا اخلاقی نیست، بلکه جنبه‌های شخصی هم داره. اون بدش میاد به زور بخوان کسی رو شبیه به دیگران بکنن، چون قبلاً این تجربه رو داشته. شاید دلش میخواسته هلن اون رو از نوشتن رمان‌های مبتذل و پیش پا افتاده باز بداره. توی قسمت اول میفهمیم اون از نوشتن این رمان‌ها راضی نیست، اما شاید به خاطر هلن این کار رو ادامه میداده. یعنی اون هم میخواسته مثل هلن دیگری رو خوشحال نگه داره و این کار شبیه به کاری هستش که اونها میکنن و کارول مدام بیشتر و بیشتر از این کار بدش میاد. نظر شما چیه؟ این قسمت رو دوست داشتین؟ چه چیزهایی به ذهن شما رسید؟ اونا رو حتما توی قسمت کامنت ها بگین تا با هم دیگه گفتگو کنیم. دمتون گرم که همراه سینمازیس هستین. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.